مسئله 200. توی مسئله صورت سوال میگه که زاویه بین نیروی 200 پوندی و طول OC رو پیدا بکنیم. خب ما میایم با استفاده از ضرب داخلی دوتا بردار این زاویه رو حساب میکنیم. اگر خاطرتون باشه ضرب داخلی دوتا بردار A در B میشد A1 B1 به اضافه A2 B2 به اضافه A3 B3 و از طرف دیگه برابر با اندازه A اندازه B کوسینوس زاویه بین. خب میایم دوتا بردار AB و بردار A و C رو مشخصش میکنیم. بردار AB رو من مشخص کنم. بردار AB مساوی است با، خب از نقطه A به سمت نقطه B حرکت میکنیم. از نقطه A بایستی منهای 12 I در جهت منهای محور X ها حرکت بکنیم و بعد بیایم در جهت مثبت J 24 J حرکت بکنیم و بعد 8 اینچ به سمت K حرکت بکنیم. خب همینطور میایم برای بردار OC عمل میکنیم. از نقطه O به سمت C حرکت میکنیم. خب لازمه که یه مثبت 12 I حرکت بکنیم و یه دونه مثبت 24. خب حالا میام اندازه AB رو حساب میکنم. اندازه AB میشه رادیکال 12 به توان 2 24 به توان 2 8 به توان 2 و اندازه OC رو هم حساب میکنم که میشه رادیکال 12 به توان 2 به اضافه 24 به توان 2. خب اندازه AB رو حساب کنیم. 12 به توان 2 به اضافه 24 به توان 2 به اضافه با 8 به توان 2 رادیکالش می شود 28. این مال اندازه AB و اندازه OC میشه 12 به توان 2 به اضافه 24 به توان 2 رادیکالش می شود 26 و 8. خب حالا میتونیم با استفاده از ضرب داخلی دو تا بردار زاویه رو حساب کنیم. A1 B1 به اضافه A2 B2 به اضافه A3 B3 اینها رو تو هم ضرب میکنیم. A1 B1 می شود منهای 12 ضرب در 12 به اضافه A2 B2 میشه 24 ضرب در 24 و به اضافه 8 ضرب در 0. اینجا 0 کی داریم دیگه، در جهت کی هیچ مؤلفه ای نداشت. خب این برابر با اندازه AB یعنی 28 اندازه OC یعنی 26 و 8 ضرب در کوسینوس زاویه بین. خب میتونیم کوسینوس تتا رو مشخص بکنیم الان با توجه به این عبارات. خب کوسینوس تتا رو مشخص بکنم میشه منهای 12 ضرب در 12 به اضافه با 24 به توان 2 تقسیم بر 28 ضرب در 26 و 8 می شود ممیز 57. خب میتونیم از این رابطه کوسینوس معکوس بگیریم. تتا می شود کوسینوس منهای 1 57 که میشه 54 و 8 یا 9 درجه. زاویه بین دو محور دو خط OC و AB 54 و 9 درجه.